در طول دوران تحصیلات فلوشیپ فوق تخصصی جراحی ادوانس لاپاروسکوپی که ما به تهران ایران بودیم، جمعی از متخصصین افغان حدوداً 10 نفری بودیم که ما در رشته‌های مختلف در شهر تهران اونجا رشته‌های مختلف فوق تخصصی ما اونجا می‌خوندیم و به صورت تئوری و عملی به تاریخ تقریباً 22 جوزای 1404 جناب حاجی وزیر صاحب سرعت‌عامه امارت اسلامی افغانستان اینا به تهران تشریف آورده بودن از طریق سفارت کبرای امارت اسلامی مقیم تهران. اینا همین جمع متخصصین که ما شامل رشته‌های فوق تخصصی به ایران بودیم و تحصیل می‌کردیم، ما رو به هتل پارسیان تهران اینا دعوت کردن. اونجا تقریبا جلسه ما حدوداً 1.5-2 ساعت طول کشید. استقبال بسیار گرم از ما کردن، ما تشویق کردن، انگیزه دادن. بعد از او گفتن که شما به مصارف شخصی خود اینجا بیامدن رشته‌های فوق تخصصی می‌خونین، وطن به شما ضرورت داره، ان شاءالله رشته خود تمام کردین، تحصیلات خود تمام کردین، به وطن برگردین. روی همین است ما تقریبا حدوداً 3 هفته یا 4 هفته پیش از ایران تحصیلات خود تمام کردم و مدارک فوق تخصصی فلوشیپ فوق تخصصی خودم از ایران گرفتم به خاطر تاییدی مدارک و همچنان روی همون ملحوظه‌ای که جناب وزیر صاحب گفتن که شما وقت تحصیلات خود خلاص کردین مدارک خود گرفتین، شما بیاین به کابل به وزارت. دیگه ما آمدیم به وزارت. او چیزی که ما برداشت داشتیم واقعا خلاف برداشت ما بود. یعنی در طول تقریبا 2 هفته که میشه من به کابل آمدم، به 2 هفته من جناب وزیر صاحب محترم حدوداً 2 بار 3 بار من ملاقات کردم من نزدیک. اونا وعده‌ای که به ما داده بودن یادی نبود، به وعده ها خود کاملا عمل کردن. دیگه از من خواهان عزیز شدن که تو پرسان کردن که تو انگیزه تو چی است؟ تو انگیزه من این است که یکی که خیر الناس من ینفع الناس، به خاطری که بهترین مردم کسی است که به مردم نفع برسانه. من روی همین اصل به خاطر از اینکه مریضایی که داخل افغانستان و ولایات مختلف کشور هستند به خاطر عملهای ادوانس لاپاروسکوپی یا لاپاروسکوپی پیشرفته اینا عازم کشورهای همسایه مثل ایران و پاکستان و هند میشن. من اولین انگیزه من است که من بتونم در سه تداوی و معالجه این مریضا اقدام بکنم. و یک چیز دیگه به خاطر از اینکه علمی که یاد گرفتم، چون پیغمبر خدا میفرماید بهترین شما کسی است که علم را بیاموزد و به دیگران نیز بیاموزاند. روی همین است به خاطر اینکه صدقه جاریه همین کاری که یاد گرفتم، همین علمی که یاد گرفتم، رشته فلوشیپ ادوانس لاپاروسکوپی یاد گرفتم، من خوش دارم که به ترینینگ رزیدنتا، ترینیا، به ترینینگ متخصص صاحبان در تمام افغانستان ما سهم اجرا کنم. 100% حدیث شریف است که میفرماید ان ابی هریره رضی الله تعالی عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم من سمع رجلا ینادی علی المسلمین فلم یجب فلیس بمسلمین. یعنی معنی حدیث این است که حضرت محمد صلی الله علیه و سلم میفرماید هر کس که فریاد انسانی یا مسلمانی را بشنود که بگوید ای مسلمان کمک و به درخواست کمک او جواب ندهد، مسلمان نیست. انگیزه اصلی معنی است وقتی که میبینم هموطنان ما، مریضان ما از هرات، از فرا، از کابل، از مزار، از بامیان، اینا به خاطر جراحی‌های پیشرفته لاپاروسکوپی مثلا عازم کشورهای همسایه مثل ایران، مثل پاکستان، مثل هند میشن. با وجود این مشکلات اقتصادی که دامنگیر ملت ما و شما شده، اولین انگیزه معنی است که به فریاد این مریضا من بشتابم، کوشش کنم به این مریضا کمک کنم. و همچنان علمی که یاد گرفتم، این علم رو به متخصصین افغان، به ترینیاهایی که داخل شفاخانه‌های افغانستان هستند، این علم به اونها بیاموزانم تا باشد ما هم مثل کشورهای همسایه با کمک امارت اسلامی افغانستان، با کمک مسئولین دلسوز امارت اسلامی افغانستان، ما هم بتانیم علاوه تکنیکی، علاوه علمی، علاوه تئوری، علاوه پرکتیک، علاوه تداوی مریضان در رشته‌های تخصصی و فوق تخصصی با کشورهای همسایه رقابت کنیم و حتی ان شاء الله اگه خواست خدا باشه، به خاطر که خداوند میفرماید ما تشاؤون الا ان یشاء الله رب العالمین، هیچ کاری در دنیا بدون امر اراده خداوند صورت نمیگیره. اگر امر اراده خداوند باشه، با کمک امارت اسلامی افغانستان، با کمک مسئولین وزارت صحت عامه امارت اسلامی افغانستان، ما بتانیم لحاظ طبی، لحاظ عملیات‌های پیشرفته خود کشورهای همسایه رقابت چشمگیری داشته باشیم. رهبری وزارت صحت عامه امارت اسلامی افغانستان مطابق با قول و وعده و وعیدهایی که به ما دادن، حتی از او وعده و وعیدام فراتر به ما اجراات کردن. ما بسیار راضی هستیم از مقام وزارت صحت عامه امارت اسلامی افغانستان. یک چیز از ما پرسان کردن که تو خوش داری به کجا کار کنی؟ گفتم جناب حاجی وزیر صاحب وطن است، چه هرات است، چه بامیان است، چه قندهار است، چه میزار است، چه کابل است، هر جا که شما عمل بفرمایین چیز میشه. گفت پس تو به کابل کار کن،
گفتم فرق نمیکنه، اطیع الله و اطیع الرسول و اولي الامر منکم. هر چی شما اطیع الله و اطیع الرسول، شما اولي الامر مانین، هر چی شما بگین ما اون رو انجام میدیم. دیگه گفتن که نه تو پس هراتی هستی، برو به هرات و حوزه غرب خدمت کن. گفتم خانه شما آباد، دست شما درد نکنه. دیگه به خاطر همین هم امر مقرری مر به حیث متخصص جراحی ادوانس لپاروسکوپی به شفاخانه حوزوی هرات دادن. حتی به مقامات زیربط، به مقامات پایینتر و مسئول به اونام هدایت دادن که بخش جراحی لپاروسکوپی به صورت اصولی اساسی درست کنین که هموطنان هراتی ما، حوزه غرب ما، تمام افغانستان بتونن از این خدمات ادوانس لپاروسکوپی استفاده کنن. همچنان وزیر صاحب یک چیز دیگه هم با من گفتن که تو اگر تو روان کنه به مزار شریف به خاطر ترینینگ دکترا وظیفه اجرا میکنی. گفتم وزیر صاحب من تابع امر هستم، به هر جای افغانستان که من روان کنین، به خاطر که من انگیزه دارم، هم علاوه انسانی، هم علاوه اسلامی، هم علاوه از اینکه ما شما افغانیم، در قبال از کشور افغانستان به حیث یک افغان احساس مسئولیت میکنیم. ما خوش داریم که در تمام افغانستان به خاطر ترینینگ متخصصین، ترینینگ ترینیا، به خاطر خدمت به مریضان و تداوی معالجه مریضان یک سهم فعال داشته باشیم. وزیر صاحب واقعا استقبال گرم داشتن، آنچه را که باید و شاید انجام دادن. دیگه نکته منفی نیه که من از مقام وزارت صدامه امارت اسلامی افغانستان بگم، همون وعده و وعید آخر انجام دادن و من خیلی خوشبین شدم. تمام اداراتی که فعلا مردم سر کار دارن، دکتر صاحبا سر کار داره، انجینر صاحبا سر کار داره، مردم عادی سر کار داره، اگر این رقمی که داخل وزارت صدامه امارت اسلامی افغانستان اجرات میشه، برخورد نیک و شایسته میشه، کارا به صورت اصولی منظم بدون ضایع شدن وقت اجرا میشه، من خیلی خوشبین شدم. انشالله امیدوارم که همین سلسله مراتب و همین سلسله مراحلی که در قبال کارهای شخصی ما بود، البته کارهای دولتی هم بود، کارهای به خاطر ملت هم بود، کارهای به خاطر تمام افغانستان بود، همین کارا به صورت اصولی و درست و به نوع حسن در تمام افغانستان اجرا بشه. عرض کنم خدمت شما خوست، پکتیکا ضرورت مردم ما و شما به متخصصین افغان باشه و کسانی که پروگرام‌های فوق تخصصی رو تمام کردن. فکر کنم وظیفه ایمانی و وجدانی ما است، کسانی که به حیث متخصص کار میکنن و یا کسانی که مثل ما همال حدوداً تقریباً 30 نفر از دکترای افغان فعلا به ایران، به شهرهای مختلف و ولایت‌های مختلف ایران مصروف آموزش رشته‌های فوق تخصصی، مثلا آنکوسورژری، جراحی سرطان، اندویورولوژی، دیگه آنکوپلاستیک، دیگه جراحی اویه، خود ما ادوانس لپاروسکوپی بودم، بالاخره رشته‌های مختلف هستن. من اولا از اینا تشکر میکنم که به هزینه شخصی خونا برفتن، مثلا رشته‌های فوق تخصصی در کشور همسایه شروع کردن، از خونه و خانواده خود دور بودن، از معاینه خانه خود دور بودن، از عاید عواید خود دور بودن، در حقیقت اونا ایثار فداکاری کردن. پس بنابراین وقتی که دکتر صاحبایی که ایثار فداکاری کردن رفتن پروگرام‌های فوق تخصصی به خارج کشور یاد گرفتن، من خواهش ما از اونا اینه، از کل دکترایی که به خارج کشور هستن، خصوصا همکارای ما یا همسنفیای ما یا دوستان ما که در کشور ایران بودن و هستن، خواهش من از این است، همون قولی که وزیر صاحب به ما بداد به قول خود عملی کردن، به وعده و وعیدها خو کاملا پایبند بودن، به خاطر اینکه مردم عزیز افغانستان یک مردم دو بیچاره و مظلومی می باشه و کشور افغانستان از سال 1356 و 57 مثلا 40 سال 40 چند سال یک کشور جنگ بود، دربدری بود، آوارگی بود، سرگردانی بود. با دولت خود همکاری کنن، با ملت خود همکاری کنن، به ملت خود دلسوزی کنن، بعد از به کشور برگردن و به خاطر از اینکه یک افغانستان آباد و آزاد سربلند و پیروز داشته باشن، دست به دست مسئولین بدن. دیگه انشالله اگه خواست خدا باشه ما شاید یک افغانستان پیشرفته خواهیم بود. ای وطن خود شکن در جهان بلبلی گلشن، نغمه خوانی زفر خاکی تو دوزخی، تابوتانی زمان خاکی تو